سلام و درود دوستان عزیز. امروز مخاطب من کسانی هستند که فصل اول سریال اسکوید گیم رو ندیدن و وقت دیدنش هم ندارن و میخوان فصل دوم رو ببینن و نیاز به خلاصه‌ای درباره فصل اول دارن. بزن بریم. این مرد سونگ گی هون که شخصیت اول فیلمه، یک مرد میان سال و بدبخته که به دلیل مشکلات مالی زیاد از زندگیش راضی نیست و هر چی تلاش میکنه به درد بسته میخوره. گی هون در حال رفتن به خونه مادرشه که با مردی مرموز مواجه میشه. 2 تا پاکت داره، با هم یه بازی میکنن، یه توضیحات الکی میده و شروع میکنن. با برداشتن پاکت آبی به عنوان بازیکن وارد بازی اسکوید گیم میشه. خب وقتی اونجا میرسه اول چند تا عکس الکی میگیرن ازش. این عکس‌ها حکم آرامش قبل طوفان میکنه. بعد وارد اولین مسابقه به نام رد لایت، گرین لایت یا نور قرمز یا نور سبز میشن. توی این بازی یه عروسک یه آهنگ پخش میکنه. وقتی آهنگ تموم میشه برمیگرده ملت رو اسکن میکنه. اگه ملت تکون بخورن تعداد زیادی تو این بازی میمیرن و بعد از 2 روز وارد بازی اصلی و معروف شکستن شیرینی یا دالگانا کندی میشن. توی این بازی 10 دقیقه وقت دارن سریع شکلی که روی شیرینی یا آب نبات هست رو با یک سوزن قلفی بتراشونن و درش بیارن. اگه نتونن یه راست رضوانیه. اونایی که زنده میمونن سراغ بازی تارنکبوت یا تاگاوار میرن. توی این بازی با کشیدن طناب سعی میکنن طرف مقابل رو به طرف خود بکشن و از خط ردش کنن و بعد این اهرم کج میشه و تعدادشو میمیرن. حالا که تعداد بازیکنان کمتر از 100 نفر شده میرن وارد میدان شیشه‌ای یا گلاس بریج میشن. در این بازی بازیکنان از این ور پل باید برن اون ور پل، ولی مشکل اصلی داستان اینه که روی هر پله 2 تا شیشه قرار گرفته. یکی از شیشه شکستنیه، اگه برن روش میشکنه میرن پایین، ولی یه دونه شیشه خیلی محکمه روش میمونن. پس بنابراین باید راه درست رو انتخاب کنن، دونه دونه برن تا برسن به مقصد. در نهایت وارد اصلی ترین بازی به نام اسکوید گیم یا همون بازی مرکب میشه. این قول آخر بازیه. بازی اسکوید گیم یه بازی سنتی کره‌ای که خیلی شبیه تیله بازی ماه. به نظرم که از تیله بازی ما اسکی رفتن، چون خیلی شبیه تیله های ماه بهشون میدن و این تیله رو با انداختن داخل سوراخ جایزه میگیرن. توی این بازی کلاً 4 نفر برنده میشن و وارد مرحله بعدی میشن. در محیطی آزاد زیر بارون هم میندازن جون همدیگه رو تا مرگ میزنن. سونگ گی هون با خوشبختی و خوششانسی برنده میشه و هر روز با عذاب و وجدان صبح‌ها رو شب و شب‌ها رو صبح میکنه. ممنونم از همتون که تا اینجا ویدیو با ما بودید. من سعی کردم که به صورت خیلی خلاصه این موضوع رو بهتون توضیح بدم. فصل 1 رو کاملا توضیح بدم. سعی کردم چیزای خیلی کلی بگم. سعی کردم تو کمترین زمان این پکیج ما تکمیل بشه. اگه از این سبک ویدیوها خوشتون میاد حتما چنل ما رو سابسکرایب کنید.